درود به شما بینندگان عزیز. دانیال هستم در خدمت شما عزیزان با سری برنامه‌های گام بعدی به همراه خواهر لویز مخوف. خواهر لویز خیلی خوش آمدید. ممنون که این افتخار رو به بنده دادید که کنار شما بتونم این خدمت رو انجام بدم. مرسی دانیال جان، خیلی ممنونم از لطف شما. همینطور منم به نوبت خودم به بینندگان عزیز سلام میکنم. خوشحالم حقیقتا که در این مجموعه ما تنها نیستیم، همراهی بینندگان عزیز رو داریم و حقیقتا این موضوعی رو که امروز میخوایم صحبت بکنیم من مطمئن هستم خیلی از بینندگان، اینطوری که من خودم برکت میگیرم، مطمئن هستم که بینندگان عزیزم شامل این برکت خواهند شد. من هم امیدوارم که شما عزیزان بتونید برکت بگیرید از این موضوع و باعث برکت شما باشه. ولی اگه برکت گرفتید برای ما در دعا باشید، مخصوصا خواهر لویز که برای ایشون هم برکت بطلبید. لویز جان اگه موافق باشیم بریم سر موضوع برنامه‌مون که امروز میخوایم در رابطه با آب حیات صحبت کنیم. بله. مثل که میگه آب حیات هستم. بله. ولی اگه اجازه بدید من میدونم که خیلی آیه های طولانی داره این یوحنا باب 4، ولی اونجایی که عیسی مسیح به اون زن سامری داره با او صحبت میکنه یک چند آیه‌شو بخونم. آیه 13 و 14 شو اگه اجازه بدید. میگه عیسی به او گفت هر که از این آب می نوشد باز تشنه می شود، اما هر که از آن آب که من به او دهم بنوشد هرگز تشنه نخواهد شد. نمیگه بعضی موقع ها، میگه هرگز هیچ وقت نخواهد شد، بلکه آبی که من میدهم در او چشمه‌ای میشود که تا به حیات جاویدان جوشان است. آمین. دسترسی به چه منبعی داریم. من خیلی هیجان زده میشم این ادعاها رو وقتی که میبینم عیسی در مورد خودش میکنه. این که این احساس در من ایجاد میشه انگاری من دسترسی به یک گنج عظیمی دارم که به راحتی در اختیارم گذاشته شده، نه تنها از طریق خوندن کلام خدا که در درجه اول این آگاهی از این کلام اومده و این کلام منو تشویق به یه رابطه‌ای میکنه که از دانش به مکاشفه و به رابطه دو طرفه تبدیل میشه. این خیلی قشنگه. آمین. الان تصویری توی ذهن من اومد، انگار که دیدید توی مثلا دهی یا روستایی جایی میره آدم توی شهرهای کوچیک میره یه چشمه از اونجا میجوشه. هر موقع که میخوایم، من هر موقع میرفتم پیش برادرم یه باقی داشت میرفتم اونجا، اون بالای اون کوه یه چشمه بود. بعد انقدر این آب زلال بود. بعد ما همیشه میرفتیم، حالا یه ظرف کوچیکی یه شیشه هم میبردیم، یه کمی از اون آب میآوردیم. بعد وقتی نگاهش میکردی تمیز زلال، حتی از آب شیر شهری تمیزتر بود. و تو زندگی الان نگاه میکنیم شاید خیلی موقعی که آب قطع میشه آدم متوجه تازه قدرشو میدونه. میری هر موقع سر شیر میخوای، شیر رو باز میکنی، آب میریزی تو لیوان مینوشی. میگه که این آبیه که نه الان که تا ابد تا به اون حیات هم باز تو رو سیراب نمیکنه، سیراب نگه میداره. خیلی جالبه. اینو گفتید یاد قطع شدن آب و برق و این چیزا که دم به دم خب پیش میاد. آدم با قطع برق یه جورایی میتونه کنار به، وقتی آب قطع میشه اصلا زندگی مختل میشه، ظرفا میمونه، نظافت و اینا. اصلا اهمیت آب رو تازه اون موقع آدم میفهمه وقتی قطع شد، مخصوصا اگه تو تابستون باشه. آی دیگه نه خیلیه. بله درسته. ولی این یکی دیگه از ادعاهای عیسی هست نسبت به خودش که میگه من هستم. و اینجا شما از باب 4 انجیل یوحنا خوندید که یه گفتگویی هست بین عیسی و زن سامری درست سر یه چاهی که در کنار چاه در منطقه سوخار هستش که منطقه در سامره. میدونید که سامره به اصطلاح بین یهودیه و جلیلیه دوتا استان، این وسط سامر است. به اینطوری ملت میرفتن، یهودیا دور میزدن، از وسط نمیرفتن به خاطر دشمنی. من دلیلشو میدونم ولی بیننده‌ها میتونید بگید که چرا بین سامری جدا بودن. بله، زمانی که قوم از مصر میان بیرون در سرزمین وعده، وقتی میخوان ساکن بشن یه سری این طرف رود اردن ساکن میشن، میگن هوا خوبه، جا خوبه، کوهستان، منطقه خوبه برای مواشی ما و اینا، ما اینجا ساکن بشیم، هر دفعه به ما احتیاج دارید ما در جنگا اینو میام سراغ، به اصطلاح کمک میکنن که کردن، این کارم کردن. ولی سامریان از اون دسته از یهودیانی بودن که با اقوام امت، با غیر یهودیا ازدواج کرده بودن و نسلی رو به وجود آورده بودن که نه یهودی بودن نه غیر یهود، مخلوط بودن.
خالص نبودن. برای همین خود یهودیایی که در این دو شمال و جنوب به اصطلاح بودن، اینها رو یهودی نمیدونستن و یه دشمنی بین اینها بود، چون سامری ها از این مسئله رنج میبردن و به اون حدی بود که یهودی حتی با یه سامری صحبت نمیکرد، چه برسه که با یه زن صحبت کنه. و ما اینجا میبینیم که عیسی نه تنها با یه سامری صحبت میکنه، با یک زن سامری، یعنی از دو مورد کاملا سنت شکنی، که من خیلی این جنبه سنت شکنی عیسی رو دوست دارم. انقلابیه برای زمان خودش، واقعا اومده یه سری افکار و یه سری عقاید و اون شایعاتی که هست و چیزایی که واقعا مردم دارن مثل فرهنگ، واقعا یه فرهنگیه، دارن یک فرهنگی رو زندگی میکنن که غلطه. یاد خودم افتادم، من یادم بعضی جاهایی که میرفتم، ظرف غذایی که ما باسه یکی دو بار بود، بعدش دیگه نرفتیم، فهمیدن که ما مسیحی هستیم. بله. ظرف غذای ما رو جدا کردن، یا حتی تو ظرفای پلاستیکی بود. بله. و ما رو نجس میدونستن، میگفتن که شما به خاطر اینکه رفتی مسیحی شدی نجس. یه همچین رفتاری و شدیدتر از این اصلا خیلی شایع بود. حالا اینا باز مخفیانه و زیرزیرکی قضیه، به شکل باز ادب رو رعایت میکنم، مستقیم نیست، ولی مال اینا اصلا آشکار بوده در این مورد. و مثالی هم میبینیم در مورد سامری نیکو که عیسی میگه که یه کاهن اومد کنارش رد شد، یه فریسی اومد کنارش رد شد، آخرش یه سامری اومد اینو گرفت گذاشت روی الاغش، بردش رو زخمش دوا ریخت و به مسافرخونه برد و یه چیز رو داره. واقعا میخواد این جدایی نژادی، جدایی فرهنگی، این عدم پذیرش همدیگر رو به عنوان انسان میخواد اینو از بین ببره. افکار رو یک انقلابی در زمان خودش عیسی با همون روحیه فروتن، با همون روحیه انقلابی که در چیز خیلی آرام واقعا ایجاد کرد. خیلی انقلابی بود به نظرم عیسی. در این گفتگو ما خیلی چیزها رو میبینیم که یک الفاظی رو عیسی میاره استفاده میکنه که تا حالا نکرده. صحبت از آب تازه میکنه، از پرستش حقیقی و از ایمان صحبت میکنه. اینجا خیلی رک داره حرف میزنه. در واقع وقتی که این قسمت رو ما به دقت میخونیم میبینیم 4 نوع ایمان از اینجا داره اسم برده میشه و از 2 نوع پرستش داره صحبت میشه. ما این صحبت رو به اصطلاح تمام باب رو تقریبا تا باب آیه 42 وقتی میخونیم، تازه تصویری رو که میگیریم میفهمیم که به کجا داره انگشت میذاره. اولا گفتیم 4 نوع ایمانه. ایمان اون زن سامریه، ایمان شاگردانه، ایمان اهالی شهره، ایمان اون افسریه که بعد از این قضیه پسرش شفا پیدا میکنه. 4 نوع ایمان هست. ما 2 نوع پرستش اینجا داره صحبت میشه. پرستشی که زن ازش صحبت میکنه، میگه در این کوه یا در اورشلیم. میگه شما میرید تو اورشلیم، پدرای ما میگن تو این کوه. ولی عیسی برمیگرده از یک پرستشی صحبت میکنه به عنوان که دیگه از این به بعد به روح و به راستی، یعنی از طریق روح القدس. ببینید از چه مطلبی، از چه مثالی به عنوان آب از کجا به کجا ترتیب داد. و یک خط فکری عیسی واقعا زیرکانه، حکیمانه با حکمت هستش. میبینیم چقدر تمیز این مسئله رو برای این زن باز میکنه. این یه نفر زن، حتی به شهرت بدی که در شهر داشته، تمامی اهل سامره ایمان میارن و بعد برمیگردن چی میگن؟ میگن نه به خاطر حرفای تو دیگه، ما حالا اومدیم با چشم خودمون دیدیم، ما دیگه ایمان ما مستقیم از حرف خود عیسی است، از گفته های خود عیسی است. اینطوری خب چرا از آب استفاده کرد؟ گفتم برق قطع میشه زیاد مشکل نیست، آب قطع میشه خیلی خبرها میشه. آب برای بقای انسان خیلی حیاتیه. گفتیم ما بدون غذا با نون و آب ما میتونیم مدتها زنده بمونیم، ولی اگر فقط حالا نون رو قطع کنی، آب رو با آب، اگه آب باشه نون نباشه، تا مدتهای طولانی میتونیم زندگی کنیم. کما اینکه عیسی 40 روز روزه گرفت. هستن افرادی که فقط با آب و زنده موندن، البته تا 40 روز، بیشتر از اون نمیشه، بدن دیگه نمیکشه، چشما نورش رو از دست میده. در حال بدون غذا میشه یه مدت زنده موند، ولی بدون آب اصلا نمیشه. چرا؟ باز اینم یک علت علمی داره. 50% وزن بدن ما از آب تشکیل شده. آب علاوه بر این که جزء ساختار اصلی بدن ما هست،
اینکه آب تر و تازه میکنه، جان رو خنک میکنه، یک حیات تازه میده. علاوه بر نوشیدن، برای آبیاری، برای شستشو، برای شنا و برای هزار یک مورد دیگه استفاده میشه. ما قدر آب رو در کشورهای مشخص میشه که فقر شدید دارن و آب تمیز ندارن، اونجاها این اهمیت آب بیشتر دیده میشه. خب ما حالا تو کشورهای غربی به خاطر فراوانی زیاد ما اهمیت این رو دست کم میگیریم. الان انقدر انتخاب زیاد شده که حتی ترجیح میدیم از بطری‌های مخصوص که به اصطلاح تصفیه‌اش فرق داره با آب لوله با اینها، یعنی انتخاب داریم در این مورد، ولی واقعا این چیز رو دست کم میگیریم به خاطر اینکه فراوانه اینجا. در حال اگه آب تمیز نباشه خیلی از مریضی ها، خیلی حتی مرگ رو با خودش همراه میاره. بدن اگر آب بهش نرسه حقیقتا میمیره. سلول ها بدون آب نمیتونن ادامه بدن. اگه آب تمیز باشه و میبینیم که در کشورهایی که فقر آب تمیز هست، برای به دست آوردن این آب راه طولانی رو طی میکنن، زحمت داره، سنگینی داره، پیاده باید برن تا کجا تا آب تمیز پیدا کنن. این مسئله مشکل دنیای باستان هم بود و میبینیم که این زن اومده بود سر چاه به اصطلاح آب بکشه. خب این قدر آب الان فقط نیست، یا بگیم در کشورهای فقیر، در اون زمان هم ارزش آب بسیار بالا بود و میبینیم که به اصطلاح این آب اونقدر حیاتیه که خودش اصلا شده سمبل حیات. اصلا هر جایی که این چاهای آب بود اونجا حیات بود، تمدن بود، بعد دام داشتن. اصلا یه قبیله یا چند تا قبیله بود و اگه چاه آب جایی زیاد بود. اصلا تمدن از کنار رودخونه، از کنار دریا در واقع شروع شده. هول و هوش جاهایی که آب بوده تمدن بوده و مخصوصا خب حالا دنیای باستان این تکنولوژی حالا رو نداشتن که چیز بکنن، ولی میبینیم قنات بوده. اینا مثلا اسحاق، من میگم تخصصش اصلا چاکنی بود، اصلا هر جایی این دست میذاشت اولین کاری که میکرد اسحاق در جایی که بود چاه میکرد. معروف بود. الان میگه این چاه یعقوب تو این منطقه اسمش چاه یعقوب بود، پسر اسحاق، و این چاه رو به ارث میذاشتن. آب اینقدر مهم بوده، نقش حیاتی داشته. بله خیلی در دوران باستان اهمیتش بیشتر از حالا مشخص. مرسی لویز جان، به اهمیت بیشترش هم خواهیم رسید. اما اهمیت آب خیلی مهمه. من و لویز جان مقداری آب بنوشیم، شما عزیزان هم مقداری آب بنوشید که این برای اهمیت آب و خیلی زود برمیگردیم و مبحثمون رو ادامه میدیم. با ما همراه باشید عزیزان. خیلی خوش اومدید عزیزان به سری برنامه‌های گام بعدی. امیدوارم که تا اینجای برنامه برکت گرفته باشین. قبل از اینکه بریم استراحت کوتاهی انجام بدیم، در رابطه با اهمیت آب داشتیم صحبت می‌کردیم و من و لویز جان مقداری آب نوشیدیم و در مورد ادعای عیسی مسیح صحبت می‌کنیم که میگه من آب حیات هستم، در جایی که با اون زن سامری صحبت می‌کنه سر چاه آب و میخوام که به نکات کلیدی که خواهر لویز دارن در رابطه با اون صحبت میکنم برسیم. و لویز جان، این شما و این بینندگان، من هم بی‌صبرانه منتظرم که بشنوم از شما. ممنونم دانیل جان، شما خیلی لطف دارید. بله داشتیم میگفتیم که اینقدر این آب حیاتی هست که اصلا خود آب میشه سمبل حیات. بازم بله بگم ما عملا این ادعا رو هی امروز نوشیدیم و امتحان کردیم، این رو ارزشش رو خیلی میدونیم. بله ما تو افسانه ها و به اصطلاح اون ادبیات قدیم، مخصوصا اقوام مختلف، ما از آبهایی میشنویم که مثلا از یک کوه خاصی، از یک چاه خاصی، از یک منطقه خاصیه و این آب جادوییه، مثلا هر کی اینو بنوشه الکسیر جوانیه، نمیدونم جادو میکنه هیچ وقت پیر نمیشه. از اینجور ادعاها ما شنیدیم، مثلا سلامتی میده، زیبایی میده یا جوانی میده.
این ادعاهای این چنین رو ما تو افسانه ها و احادیث میخونیم. چنین چیزی واقعیت نداره. در دنیای واقعی همچین آبی نیست که بیاد مثلا جادویی باشه و زیبایی یا طول عمری حالا هر چی بده. ممکنه به عنوان آب تمیز برای یه دوره یه ذره تر و تازگی به بدن بده، یه ذره مثلا یه 2 ماه اضافه تر کنه، ولی واقعیت اینه که در چیز وجود نداره همچین چیزی. عیسی از آب به شکل تمثیلی برای شرح مطلبش استفاده میکنه. در این حال داره میگه که چقدر مهمه این مسئله. در کتب عهد عتیق و همینطور در عهد جدید از تمثیل آب برای مطلب استفاده شده. یعنی یک موضوعیه که چون آشناست و اغلب برای کشاورزی یا حتی برای نوشیدن، برای اهمیت آب میتونیم ما از اون استفاده بکنیم برای بیان کردن، تشریح یک موضوعی که مربوط باشه. توی مکان مناسب، توی زمان مناسب بتونیم مثالی بزنیم، در مورد چیزی صحبت بکنیم که مصداق داشته باشه. که مصداق داشته باشه و حکیمانه اون صحبت رو بکنیم که حتی بتونه برای دیگران باعث ایمان و نجات دیگران هم بشه. 100% راحته ازش استفاده کردن، چون از بچه گرفته تا آدم بزرگ مفهوم آب رو میفهمه، آشنا هست. ما تو این قسمت در باب 4 یوحنا میبینیم عیسی کنار اینجا خسته نشسته، خسته است و یه خانومی میاد برای آب کشیدن. بعد خب آب کشیدن از کار زنان بوده، از جمله کارهایی که زنان در طول روز انجام میدادن این بود که آب، چون مردا اغلب برای شکار و برای تهیه غذا و این چیزا میرفتن. تو عهد قدیم هم میبینیم یعقوب که داشت میرفت سر چاه آب لیه و اینا رو دیدشون اونجا داشتن، اونام در حال آب. باباش هم همینجوری جریانش شده که ایلعازر نوکر ابراهیم اصلا رفقه رو سر چاه آب چیز که اینا اون میرفتن. اون موقع قدیما بود تو ایران میرفتن تا همون زن انتخاب میکردن برای دختر بر پسراشون. قدیم کنار چاه آب بوده که میرفتن دختر انتخاب میکردن، یک رسم معمول بود، چون اغلب میومدن برای آب کشیدن اونجا. در حال این کار زنان بوده، زنان آن زمان. عیسی ازش آب میخواد. در واقع این درخواست ساده عیسی الان ما که میخونیم و میدونیم آخر قضیه رو میدونیم به کجا میانجامه، تازه میفهمیم که این درخواست ساده چقدر حائز اهمیته، چقدر مهمه اینجا، چون عیسی آشکارا در ملأ عام داره با زنی صحبت میکنه. اونم همونطور که گفتم نه هر زنی بلکه یه زن سامری. زن میپرسه که اصلا خود زن تعجب میکنه، میگه که چرا برای چی داری با من حرف میزنی؟ در حالی که دیگر یهودیان با سامریان اصلا حرف نمیزدن، اینا رو واقعا حساب نمی‌کردن به عنوان یهودی. و ما می‌بینیم که عیسی از فرصت استفاده می‌کنه و جهت مکالمه رو عوض می‌کنه. خیلی زیبا عیسی کنترل، کارگردانی این محاوره، این مکالمه رو به دست می‌گیره، جهت مکالمه رو عوض می‌کنه و عیسی بهش میگه اگه حقیقتاً تو بخشش خدا رو می‌دونستی و اگه می‌دونستی کی داره باهات صحبت می‌کنه، تو ازش آب زنده می‌خواستی. اصلا صحبت آب زنده نبود. درست؟ میبینیم جهت رو عوض کرد. بهترین فرصت، شاگردان نیستن، اینم اومده سر چاه، منم که از هر فرصتی برای تعلیم، برای دعوت یه گم شده به ملکوت برای نجات استفاده میکرد. خیلی خوبه. من یه شهادتی بدم. چند وقت پیش داشتم با یه عزیزی صحبت میکردم، به سمت سر کار بودم، داشتم رانندگی میکردم، یه دفعه تماس گرفتم با ایشون، گفت چقدر خوب شد زنگ زدی، اتفاق انقدر دلم میخواست واسم دعا کنی، خیلی تحت فشار و اینا هستم، میشه برام دعا بکنی؟ گفتم آره حتما در دعا هستم. بعد گفت نه همین الان دعا کن. بعد من که بهش گفتم باشه، تا گفتم خداوندا ممنون تو هستم، تمرکز کردم که شروع کنم براش دعا کردن، دیدم اونم تکرار کرد. گفت خداوند عزیز، تا دیدم اینطوریه منم از فرصت استفاده کردم، دعای نجات خوندم. میگه تا تنور داغ، آره منم تا تنور داغ بود چسبیدم و شروع کردم دعای توبه رو براش خوندن و چقدر این فد آره چه هم بجا بود، هم که چقدر این فد برکت گرفت. میگفت اصلا یه طوریش همه وجودم
گرم شده، داغ شده و اینا. بعد خودش گفت بذار بعداً صحبت میکنیم، الان یه حالی دارم، گلوم خوش شده، اصلا نمیدونم چی کار بکنم. با حقیقتی روبرو شد که تا حالا نشنیده بود. چقدر شما میگید در فرصت آدم میتونه استفاده، اینم یه فرصت و میبینیم عیسی چقدر در این مورد نه تنها زیرکانه، حکیمانه عمل میکنه، فرصت رو میقاپه، واقعا از دست نمیده چیز رو، فرصت رو. و خدا رو شکر برای این زرنگی خدا، اگه اسمشو بذاریم، برای این زیرکی خدا. چون که این صحبتی که با زن میکنه، یهو میبینیم عکس العمل زن عوض میشه. اول این زن حاضره که آب رو بده، یهویی صحبت از آب زنده است، یهویی با یه مفهوم دیگه این زن روبرو شده، جهت مکالمه عوض شده، چون که زن تعجب کرده. این تعجب زن رو به قول معروف تایید کرده، چون که زن تعجب کرد خود تو که هیچ ابزاری نداری، چطوری این آب رو از کجا میخوای بیاری؟ نه دست سطل، نه تناب، از گذشتهش میگه شوهر کردی، اولا با کسی هستی. تعجب میکنه. بله، شروعش همین مسئله تعجبش در اینه که اگه میدونستی کی باهات صحبت میکنه، تو ازش میخواستی که آب زنده رو بهت بده. اول با مفهوم آب زنده میره. آب زنده چیه؟ یه تعجب عجیبی در این زن ایجاد میشه. در حال با خودش فکر میکنه که آب زنده هم چیز جالبیه، شاید بتونم بهش دسترسی داشته باشم که دیگه احتیاج نشه من سر چاه بیام تو گرمای روز، چون وسط روز اومده بود. دلیلش هم این بود که اغلب صبح و غروب زنا میرفتن سر چاه و به خاطر سابقه، یعنی شهرت بدی که این زن داشته، این سر ظهر اومده بوده که با زنای دیگه برخوردی نداشته بود، چون سر ظهر رو چاه خلوت بود، هیچکی نبود اونجا. میبینیم که عیسی تنها نشسته و فقط این زن میاد، کسی نیست اطراف چیز، ولی خدا باز میگه دنبال گم شده هست. سر به زنگا میاد سراغه. بله دیگه. خب این زن وقتی که با مفهوم آب زنده آشنا میشه، میگه خب دیگه احتیاج ندارم بیام سر چاه، سر گرمای ظهر بیام حالا این چیز سنگینم با خودم بکشم، کیلومترها راه برم و در این حال این طول راه برای من دیگه نخواهد بود، سنگینیش نخواهد بود. تو فکر خودش دنبال اون آب جادویی بود. یه گفتم توی افسانه ها و تو چیزا هست که آبهایی هست از یه جای خاصی، چیز خاصی، به احتمال زیاد این زن داشت فکر میکنه که این آب جادوییه، به دردم میخوره، بهتره که من دسترسی داشته باشم. بعضیا الان دنبال چراغ جادو میگن. بله، یه شب پولدار بشن، یه شب مشهور بشن و واقعا این مسئله سرعت اینترنت یه جورایی ما رو بد عادت کرده، فکر میکنیم همه چیز خیلی آسون و راحت با یه اپ، با یه دکمه فشار دادن درست میشه، که در حال یک صحبت دیگه ایه. در حال ما میبینیم که عیسی این مکالمه رو از نیازهای جسمانی این زن، توجه اینو برمیگردونه به نیازهای روحانیش و به زن میگه که برو شوهرتو بیار اینجا. میدونست. این سوالا خیلی کلیدیه و میبینیم که بقیه مطالب چطور، همونطور که شما اشاره کردید، دونه داره راست میگی. اینم که باهاش داری زندگی میکنی شوهرت نیست، قبلا چند تا شوهر کردی، الان اینم که باهاش هستی شوهر نیست. یه زن متوجه میشه این خیلی چیزا در مورد زندگی خود یه یهودی چطور در مورد یه زن سامری، اونم با این دقت به شماره که چند تا شوهر کردی و اینم که الان هست با تو شوهرت نیست. می‌بینیم که عیسی انگشت میذاره رو گناه زن، ولی یه چیز کار زیبایی که میکنه، من خیلی دوست دارم این کار روح القدس رو، اینه که گناه شخص رو علنا نمیاره که رسوا بکنه اینو در جمع. انگشت میذاره، خود شخص ملزم میشه، احتیاج به رسوا شدن نیست، آبرو بردن نیست، آبروی طرف رو در جمع نمیکنه. نه ملزم میکنه. من اینو خیلی دوست دارم، این جنبه چیزو که خدا خیلی در عین حال که خدای محبته، حواسش به ما هم هست که به قول خود میگه روحیه‌مون جریه دار نشه، احساساتمون چیز نشه، خراب نشه، در جلوی جمع نشکنیم. خدای خیلی مؤدبی، واقعا میگم خیلی مؤدبه. در هر حال وقتی که انگشت رو به گناه زن میذاری، راه رهایی هم جلوش براش میذاری، یه راهی پیشنهاد میده. در این مکالمه میبینیم از خودش به عنوان، با معرفی خودش به عنوان مسیح تموم میکنه تو این مکالمه. اون مسیح موعود، اونی که یهود منتظرش بود. و میبینیم در نتیجه این معرفی، عیسی معرفی خودش، اهل شهر
ایمان میاره این که از این آب حیات به عنوان تمثیلی برای شستشو و پاکی روحانی در این مورد استفاده میکنه. ما تو یوحنا 7 آیات 37 و 38 اینو میبینیم که عیسی به جمعیت اینو میگه هر که تشنه است نزد من بیاد بنوشه، هر که به من ایمان بیاره از بطن او نهرهای آب زنده جاری میشه. باز میبینیم عیسی توجه مردم رو از نیاز جسمانی برمیداره به طرف نیاز روحانی میرسونه که اینجا منظورش روح القدس وقتی در مورد نهرهای آب زنده. همچین مثالی رو ما در کتاب مکاشفه میبینیم، از آبی صحبت میکنه که در باب 21 میگه هر که تشنه باشه از این آب حیات مجانا بهش خواهم داد. و باز در 22 که شبیه باب 47 حزقیال هست میخونیم میگه از نهری که از این آب حیات نشون میده، میگه درخشنده بود، از تخت خدا جاری میشد، وسط این شهر بود و 12 تا میوه میاره، در 12 ماه سال میوه میاره و با آخرین باب با این دعوت شروع میکنه، میگه هر که تشنه باشه بیاد و هر که خواهش داره از آب حیات به قیمت بگیره. آمین. بسیار زیباست. آمین. بسیار زیبا بود، قشنگ کامل و تکمیل بود. دیگه من چیزی برای گفتن من باقی نمیمونه. میخوام که بیاید که دعا بکنیم، با دعا این برنامه رو تموم بکنیم. که خداوند عزیز تو شکر میکنیم، ممنون تو هستیم برای خواهر لوئیس، برای عزیزانی که پشت دوربین هستن دعا میکنن به نام مسیح. خداوند تو گذشته اونها رو میدونی و میبینی. خداوند به نام مسیح دعا میکنم که کسانی که تشنه هستن خداوند نهر تو، آب حیات تو بر اونها جاری بشه، بر زندگی های اونها، برکت در زندگی اونها جاری بشه. خداوند زندگی هاشون رو مبارک بساز خداوند و برکت بده به نام مسیح. آمین. ممنون عزیزان که با ما همراه بودید. خدا برکتتون بده. تا درودی دیگر شما عزیزان رو به خداوند میسپارم. بدرود.